مکتب‌های مختلف هست که من در مقاله‌ای که نوشتم به اونها اشاره کردم. مکتب‌هایی که در زمینه نقد هست، از نقد روانشناسی هست تا نقد امپرسیونیستی، نقد تطبیقی، نقد جامعه شناختی، نقد مارکسیستی، نقد تطبیقی، نقد زبانشناسی، نقد هرمنوتیک، نقد فرمالیستی و دیگران. در زمینه نقد روانشناختی به طور کلی یک اثر رو میگیرن و با یه اثر دیگه از نظر به اصطلاح ارزش‌هایی که تئوری‌هایی که بر اساس تئوری‌های زیگموند فروید اون رو بررسی میکنن. خب در این زمینه هم در ایران خانم هورا یاوری هم تزش رو نوشته، هم مقالاتی نوشته، مثلا درباره بوفکور از دیدگاه نقد روانشناختی یک مطالعه کرده. اینها هر کدوم به جای خودش حائز ارزشه و به هر حال اینا دستاورد مطالعاتی است که جهان غرب در ژانرها و شاخه‌های مختلف نقد کرده و هر کدوم رو بر اساس یه معیاری قرار داده. مثلا نقد فرمالیستی اخیراً که مثلا کتاب شفیع کدکنی در مورد رستاخیز کلمات منتشر شد، بر اساس آراء فرمالیستاست که از کتاب ویکتور ارلیک که نقد فرمالیستی است این رو بیان کرده. ولی ببینید به گمان من به طور کلی مثلا آثار ادبی خودمون یا آثار داستانی یا شعر فارسی رو بیاریم فقط و فقط منحصر کنیم بر یک مکتب نقد یا یک تئوری. مثلا آقای شفیع کدکنی آمده در مورد حافظ نظر داده که این ارزش و اعتبار کار حافظ بر اساس آشنایی زداییه، دیفامیلیاریزیشنه. خب آشنایی زدایی که حافظ میکنه از کلمات یه بچه از کار اونه، تمام آثارش نیست که ما بخوایم محور کار حافظ به 100 هنر آراسته است، بخوایم تمام ارزش حافظ رو بر اساس یه معیار که از شاخه‌های نقد فرمالیستیه به نام آشنایی زدایی قرار بدیم. این است که من در مورد مکتب‌های مختلف نقد ادبی از جمله نقد روانشناختی که شما اشاره کردید خیلی معتقد نیستم که ما به یک مکتب اکتفا کنیم، بلکه بایستی یک اثر رو از زاویه‌های مختلف نگاه کنیم. در مورد آنچه که در ایران ادبیات تطبیقی میگن یا comparative literature، این بحث زیادی میشه کرد، چون غالبا زمانی که در این اصطلاحات تازه باب شد سعید نفیسی خیلی علاقه داشت که مثلا شاهنامه رو با ایلیاد مقایسه کنه، با حافظ رو با گوته مقایسه کنه، یا ویسورامین رو با تریستان و ایزولد مقایسه کنه. حقیقت مطلب این است که تمام این آثار در بستر فکری و ذهنی و فرهنگی متفاوتی بالیده، بنابراین به اون معنا مقایسه اینها را به جایی نمیبره. البته شما آزاد هستید که مثلا ایلیاد رو با شاهنامه مقایسه کنید، ولی از نظر تعداد ابیات، از نظر زمینه حماسی، از نظر روحیه کاراکتر آدم ها، اصلا قیاس ها غالباً مع الفارقه. بهتر این است که همه آثار با توجه به زمینه روحی، فکری، ذهنی،
عاطفی اون ملت بررسی بشه، به جای اینکه یک اثر ایرانی با یه اثر فرنگی قیاسه. حالا شاید به علت عقده حقارتی که ما داشتیم و داریم، ناآگاه یا آگاه خواستیم یک اثر کلاسیک ایران رو با یه اثر فرنگی مقایسه کنیم، به خیال خودمون به اثر خودمون اعتبار بدیم، با حال اینکه به نظر من اعتبار رو فی حد ذاته بایستی تو خود این اثر جستجو کرد تا اینکه ما بخوایم با مقایسهش با یه اثر چاهکار فرنگی متوسل بشیم. به گمان من نسل استادان ما امثال سعید نفیسی، خانلری، معین به علت تقیدی که داشتند به کارشون و آشنایی که داشتند با معیارهای زمانه خودشون از اعتبار ارزش بیشتری برخوردار بودند. همچنان که این نسل ها عوض شد، مثلا نسل ما آمد، من الان که به اطراف خودم نگاه میکنم به راستی جز شفیع کدکنی آدمی که شاخص باشه، یعنی همون میراث فرهنگ اسلامی و ایرانی گذشتگان رو داشته باشه و در این حال هم تئوری های جدید نقد و نظر امروز جهانی رو داشته باشه، کسی رو پیدا نمی کنم. شاید علتش این باشه گرفتاری های زندگی و اشتغالات مختلف اونجور وابستگی که یک نفر رو خودش رو تمام وقت صرف کار پژوهشی میکرد نداره. حالا در مورد استادان ما بودند استادانی که جز کار پژوهشی و فرهنگی مثلا به کاری مثل آقای دکتر حسین خطیبی به کار شیر و خورشید سرخ بگرد، ولی او هم از این نظر مغبون بود. یک بار به من گفت که من وقتی خودم رو با خانلری مقایسه میکنم، خانلری ضمن اینکه خب به وزارت فرهنگ رفت و سپاه دانش و این مجله سخن، به کار خودش هم دلبسته شد، خیلی کتاب ها نوشت در زمینه ساختمان شعر، موسیقی شعر، وزن شعر، ساختمان داستان، خیلی مباحثی رو برای اول بار خانلری مطرح کرد، کتاب‌های متعدد، مقالات مفید و سودمندی در مجله سخن منتشر کرد. من برکنار بودم، من رفتم دنبال کار اداری. این است که خودش باید دید انتقادآمیزی نگاه میکرد. حالا مثلا اونها حد اکثر، ولی بعدها که نسل بعد از اونها که ما هستیم، من نمیدونم شما چهره‌های کاملا مشخصی در اطرافتون نمیتونید در حوزه پژوهش نگاه کنید. هستند افراد، ولی به گمان من اینها میان مایه هستند. اگر که شما از این لفظ اراده واقعا تغییرآمیز نداشته باشید و این منحصر به ما نیست. ببینید در ژاپن که من بودم، زمانی که یک استادی مثل کوریاناگی بود، این پیرمرد خودش رو وقف ادبیات ایران کرده بود. همه آثار مثلا از قابوسنامه، سیاستنامه، بیهقی گرفته تا شاهنامه فردوسی، گلستان و بوستان سعدی و غزلیاتی از حافظ شیرازی، نمونه‌هایی از داستان‌های شاهنامه، اینها رو همه به زبان ژاپنی برگردونده از فارسی و بعد خودش رو وقف ادبیات ایران کرد. نسل بعد از کوریاناگی، امثال خانم اوکادا و اینها همجور کمتر رقیق‌تر شدن، اینها بیشتر و نسلی که شاگردان اینا بودن، جوانهایی که مثلا شاگردای ما در حوزه ایران شناسی بودن، من دیدم که بیشتر اینها
کارمندان شرکت‌های ژاپنی هستن، نهایتش میخوان برن تو شرکت نفتی که با ایران کار میکنه یا رادیو یا چیزی که با ایران در ارتباطه یا وزارت خارجه‌ای که با خاورمیانه و ایران، بیشتر توی به قول خودشون اریا استادیز کار میکردن، کارهای به اصطلاح مطالعات منطقه‌ای و اینها. به اون صورت مجذوب اون حوزه علایقشون نشد. اگر شما مجذوب اون حوزه علاقه بشین، حالا در هر رشته‌ای، خب شما پیشرفت میکنید. شما الان نگاه کنید در جهان غرب، در رشته‌های تکنولوژی، در مهندسی پزشکی، رشته مثلا علوم دقیقه، علوم فضایی، اینها جوانایی که میرن توی این علوم و تمام دقایقش تا تمام اون باریک وهم قوله چیز میکاون و اینا میدرخشن، ولی به شرطی که شما خودتون رو، زندگیتون رو، تمام لحظات بیداری و خوابتون رو وقف اون حوزه علاقتون بکنید. در زمینه پژوهش‌های ادبی متاسفانه من گمان نمی کنم که اون حالت طلبگی که نسل قبل یا قدمای ما داشتند در نسل ما وجود داشته باشه، مگر مواردی که استثناء باشه. تا اونجایی که به متدولوژی وابسته میشه، از نظر معیارهای به اصطلاح روشمند بودن، روش شناسی، محققان جوان خوب تونستن با اون روش‌ها و تئوری‌های غربی آشنا بشن. آثارشون از انضباط اکادمیک، فکری و فرهنگی بیشتری برخورداره، ولی از نظر محتوا پرداختن به اون جان و جوهر ایران، فکر ایران و فرهنگ ایران به علت دوری شاید بشه گفت که کم رنگ تر شده. وضعیت پژوهش به علت شاخه‌های متعددی که در حوزه‌های مختلف صورت گرفته، مکتب‌های مختلفی که پدید آمده و پژوهشگران به هر حال کمابیش با اون نوع معیارهای اون مکتب‌ها آشنایی پیدا کردن، تنوع بیشتری پیدا کرده، ولی خب نمیشه گفت که از عمق زیادی برخورداره. در شرایط اگر بخوام به صورت خلاصه بگم، انتقال قرار داره از نسل قدیم به نسل جدید، ولی جوانهایی که الان مثلا در زمینه حوزه ادبی، تحقیقات ادبی کار میکنن، بعضیاشون واقعا خیلی خوبن، خیلی خیلی پرمایه‌اند، علاقه‌مندن، حوزه مطالعاتشون از قدیم و از معاصران خیلی وسیعه و من به اونها خیلی امیدوارم. چشم انداز من روشنه. جامعه ایران جامعه است با اون غنای فرهنگی، تمدن غنی در گذشته و تاریخ گذشته، مسلماً نمیتونه که آینده بدی داشته باشه. کشوری است آبرومند با اعتبار علمی و تمدنی، سهمی که در تمدن بشریت داره. اینها رو شما نمیتونید انکار کنید. همین مطالعاتی که خود شما کردید، گفتگوهایی که با اشخاصی کردید با در حوزه‌های مختلف نقاشی، سینما، موسیقی و غیر و ذالک، شما میبینید جرقه هایی که از واقعا هوش و استعداد فرهنگ ایرانی هست، هر کسی در حوزه خودش تونسته اثری به جا بذاره، خدمتی بکنه و بعد اینها نیست که یک باره به باد بره. ما نسلی بودیم که در زمانه ما که میراث نهضت ملی ایران و دکتر مصدق و اینها بود و یه مقدار آرمانگرایی‌های حاصل از مارکسیسم و جنبش چپ بود، ما واقعیات جامعه ایران رو اونجوری که باید و شاید نمی‌شناختیم. ما به همین دلیل ما
دوران خودمون رو خوب درک نکرده بودیم، ارزش‌هاش رو به صورت واقع بینانه در نیافته بودیم. به گمان من نسل امروز ایران نسل واقع بینتریه. نسل ما نسل آرمانخواه رمانتیکی بود. مثلا از اون مدینه فاضله‌ای که مارکسیسم برای ما رقم زده بود، بعدها پی بردیم که واقعا آنچنان نبوده. من گمانم این است که اگر شاه به جای مبارزه اونجور سبعانه با افکاری که نمیپسندید از قبیل مارکسیسم، این جوانهای ایران رو اجازه میداد که به راحتی به اروپای شرقی برن، به روسیه برن، روسیه‌ای که من دیدم، اینها مسلماً برمیگشتن. کما اینکه بسیاری از افرادی که به صورت ناگزیر ایران رو ترک کردن و رفتن اونجا، کتاب‌هایشون که میخونیم میبینیم که در همون سال اولی که وارد اون مدینه فاضله شدن چی دیدن. به این دلیل واقعاً بایستی امروز روز شکر کرد که بچهای ایرانی دیدشون خیلی واقع بینانه تر شده از گذشتگان، یعنی از نسل ما که خیلی به آرمانهای رمانتیک وابسته بودیم. نسل امروز ایران با همین واقعیاتی که هست سر و کار داره. اگر توجهی باشه بیشتر توجه اقتصادی و سیاسی که باهاش سر و کار داره. آنچه که هست نگرانه. آنچه که من از جوانهای ایران میبینم در مدت اقامت خودم در ایران، این حالت عدم امنیت، احساس امنیت نمی کنن به علت خیلی ساده. ثبات سیاسی و امنیتی چون وجود نداره، آنچه که اینها میخوان متشبث بشن نوعی گریز، فراره، برای اینکه آینده خودشون رو متاسفانه در این سرزمین جستجو نمی کنن. به حق نمیتونن که در طوفان خیمه بزنن، میخوان برن یه جایی که آیندهشون رو بتونن در اونجا بنا بکنن. این است که این وظیفه مسئولان و مدیران جامعه است که به این مشکل رسیدگی بکنن. مشکل این است که اونها به حق درباره نقد یک نظر، یک پیش‌داوری بدبینانه دارن. به محض اینکه کلمه نقد و انتقاد به گوششون میخوره، از این مفهوم عیبجویی اراده میکنن، در حالی که اونها نمیدونن نقد عبارت از ارزیابی قوت و ضعف اثر. بله، و اگر که شما نمونه هایی از نقد معاصر رو شما بخونید، واقعا خب خیلی متعالیه. من همین دیروز داشتم یک نقد کتابی میخوندم درباره معماری ایران از آقای رویین پاکباز. آقای سیروس پرهام به این کتاب آقای رویین پاکباز یک نقدی نوشته. واقعا حس کردم از جامعیت این نقد. هم عیبشو گفته، هم هنرشو گفته، هم کمبوداشو گفته که اگر مؤلف بخواد چاپ جدیدی از این کتاب به دست بده باید چه کارا بکنه، کجاها بره، کتابش کامل بشه. بنابراین نه اینطور نیست. نمونه های، حالا من اگر فرصت کنم نمونه های خوبی از نقد معاصر ایران در یک آنتولوژی، در یک مجموعه‌ای به دست میدم. ببینید، میراث نقد ادبی ما مهمترینشون همین بزرگوارانی بودند که من در 7 کتاب خودم یاد کردم. تاریخ نقد ادبی ایران اندک مایه است، این یه واقعیتیه. بعد در زمینه دانشگاهی هم یک به اصطلاح درسی به نام نقد ادبی
که دانشجویان و جوان‌ها رو با معیارهای نقد امروز و مکتب‌های متنوع نقد ادبی آشنا بکنن و به صورت یک کار ورکشاپ اینا رو وادار کنن که روی این کتاب‌ها نقد بنویسن و اون استاد کاردان و کارشناسی باشه که ضعف و قوت آثار اونها رو بهشون یادآور بشه و یهاشاش از بین این جوانها منتقدان ادبی ببالن نیست. منتقدان ادبی ما غالبا در بستر روزنامه ها و مجلات میبارن که مجلات هم به علت شتاب زدگی که تو کارشون هست قصد و ثمین دارن، یعنی خود سردبیر مجله و روزنامه هم از اون نوع هوشیاری و آگاهی برخوردار نیست که مثلا نقد ضعیف رو چاپ نکنه. توی هرچی جنجالی تر باشه، هرچی تخته گرانه تر باشه، اون باب طبع شاید اون سردبیر بیشتر. بنابراین نقد ادبی ما در یه بستر سالمی حرکت نکرده که شما توقع داشته باشید ازش آثار زیادی برآمده باشه. دلیل بر این بود که بعد از سقوط رضاشاه حزبی وجود نداشت. شما میدونید که رضاشاه تمام همتش رو به امنیت ایران وقف کرد و زمانی که رضا شاه سر کار آمد ایران دستخوش ناامنی بود. در جنوب که شیخ افضل بود، در شمال میرزا کوچکخان جنگلی بود و بعد پیشوری که در زمان محمد رضا شاه بود. بعد این سیمنگو بود، در لرها بود، در خود تهران در اینجا چیز بود که به اصطلاح نایب حسین کاشی بود. غرض هم این است که در زمان ظهور رضا شاه ایران دستخوش ناامنی بود، حکومت مرکزی وجود نداشت. رضا شاه واقعا همت کرد، با قوه قهریه تونست حکومت مرکزی رو تشکیل بده، همون حکومتی که بعد از شاه اسماعیل صفوی در ایران غایب بود. حکومت مرکزی که تشکیل شد به قوه قهریه، طبیعی است که مجالی برای تشکل‌ها و احزاب باقی نموند. دکتر ارانی وقتی از آلمان برگشت چند تا از این جوانها رو دور بر خودش جمع کرد و اون گروه 53 نفر رو ساخت. رضا شاه چون احساس میکرد هر نوع تشکلی موجب تضعیف قدرتش میشه، از این نظر اون گروه سرکوب کرد، 53 نفر رو گرفت و بازداشت کرد و خلاصه بعد از سقوط رضا شاه کم کم جماعات مختلف سر بلند کردند. حزب توده تنها حزبی بود که از اون فضای خالی فرصت رو غنیمت دونست و تشکیلات اساسی یک حزب رو داد. البته بقیه هم بودن، احزابی بودن که مثل حزب ایران و حزب دموکرات و حزب چیزا، اینا خیلی جدی نمی، یعنی سازمان محکمی که حزب توده ایران داشت اونا نداشتن، زمان هم نبود، فرصت هم نشد. ولی حزب توده تونست که به سرعت تشکیلات خودش رو گسترده بکنه و به علت شعارهای تجدد خواهانه جوانهای اون زمان رو جذب خودش بکنه، به طوری که تمام آدمهایی که اون زمان جوانهای به اصطلاح نوجوان بودند، 17-18 ساله، که همه عضو دموکرات یا حزب توده فلان در سنین مختلف، سازمان زنان، اینا تشکیلات داشتن می شدن و اینها واقعا نمیشه براشون خورده گرفت، برای اینکه حزب دیگری نبود. اینها به دنبال آرمان‌های عدالت جویانه و تجدد خواهانه. خود من دوستان عزیز و صمیمی که داشتم که خیلی تحت تاثیرشون بودم و هستم، آدم‌های از نوع نجف دریابندری، محمد جعفر محجوب، شاهرخ مسکوب، اینا آدم‌های درجه یکی بودن که همه در
جوانی عضو حزب توده بودن. اینها که نرفته بودن که وکیل و وزیر بشن، اینها رفته بودن به دلیل اینکه آدم‌های با احساسی بودن، دلشون به حال مردم تنگ دست و بیچاره میسوخت، دلشون میخواست که یک نوع رفع اختلاف طبقاتی بشه. خب رفته بودن عضو حزب توده. بعدها البته خوشبختانه پی بردند که اون حزب یه ملعبه‌ای بوده برای حزب کمونیست شوروی و اینها. کما بیش بعد بیدار شدند و بعد از حمله شوروی به چکسلواکی اینا همه دیگه برگشتن. بله. و به این دلیل دیگه بعدش هم که دیگه زمان شاه، محمد رضا شاه، متاسفانه به جبهه ملی و به سوسیالیست ها و حتی ناسیونالیست ها مجالی داده نمیشد. حتی همون دو حزب مردم و ایران نوین هم که درشو بستن شد حزب رستاخیز. بنابراین چیزی که مجال کما بیش فعالیت داشت و شاه خیلی بیمناکش نبود، مذهبیون بودن که شاه در مورد اونها فکر میکرد که اونها همیشه از حافظان سلطنت بودند و خطری از جانب مذهبیون متوجه نظام سلطنتی نیست، در حالی که طنز سرنوشت این بود که آخرش هم که اونها غلبه پیدا کردند. جامعه روشنفکر ایران مجال تشکل و انضباطی که لازمه وحدت اونها باشه پیدا نکرد. ببینید در سایه دموکراسی که همه اینها تحقق پیدا میکنه، در سایه دموکراسی که اصلا اندیشه میباله. شما تاریخ ایران را وقتی که مطالعه کنید، بهترین آثار ایران در قرن چهارم و پنجم بوده. امثال فردوسی و بوعلی و غیاث الدین جمشید کاشانی و اینها از دانشمند و شاعر و نویسنده در قرن چهارم و پنجم هجری بوده که تقریباً انسان ها مجال آزادی بیشتری داشتن. بعدها که دوره سلجوقی شد، دوره مغول شد، دوره هرچه حکومت ها فشار بیشتر، استبداد بیشتر شد، تفکر ایرانی ناباور شد و خشکید. در مورد معاصران ما هم که شما اشاره میکنید، خب بله، دوران 28 مرداد دورانی بود که کودتا فائق شد و اون جنبش های زمان از 20 سال 1325 تا 32 که در زمینه‌های مختلف بود، تنها جنبش چپ نبود، جنبش های ناسیونالیستی بود، پانیرانیستی بود، سوسیالیستی بود. همین خلیل ملکی خب نخستین کسی بود که در اون زمان مثل تیتو و مثل اون جبهه سوم رو در مقابل کمونیست شوروی باز کرد، سوسیالیست‌ها، و با مصدق رو آورد، یعنی جامعه سوسیالیست های نهضت ملی ایران رو بنیان کرد. خب اینها داشتن میبالیدن. جوانهایی که در اون سنین بودن پیرو اینها بودن، پیرو یا خلیل ملکی بودن یا مصدق بودن یا آدمهایی از نوع چه میدونم علایار صالح و یا دکتر غلام حسین صدر، آدمهای شریف ایران دوست بودن. خب اینها بعد از 28 مرداد اینها همه سرکوب شد، تمام تمایلات خلاف سلطنت اینها رفت زیر زمین و بعد موجب شد که جنبش‌های غیرقانونی چریکی به وجود بیاد یا جنبش‌های مذهبی افراطی به وجود بیاد. یعنی سلامتی که جامعه باید داشته باشه که در اون دموکراسی بباله، آزادی خواهی بباله، متاسفانه هرگز نصیب جامعه ایران نشد. جامعه امروز غرب رو که شما فکر میکنید، این از دوران قرون وسطا، بعد اون انگیزیسیون و تفتیش عقاید و سلطه کلیسا و اینها رو شما باید در نظر بگیرید که
چه دوران سیاهی رو اینا طی کردن تا به دوران اندک اندک دموکراسی و لیبرالیسم امروزی رسیدن. این است که یک شبه که نبوده. در ایران همچین موهبت و همچین فرصتی متاسفانه نصیب نشده. 28 مرداد موجب شد که ادبیات ما که تازه داشت شکوفا میشد، زبانها باز شده بود، زبانهای متنوع در زمینه طنز، مثلا نوع افراشته، درسته چلنگر یک نشریه چپ بود ولی خب به هر حال زبان توده مردم بود، یا زبانهای مختلف مثل زبان فرخی یزدی، زبان عشقی، زبانهایی که اونها به حد خود من داوری ارزش ادبی نمی کنم از نظر زبان فکر اونها به هر حال تنوع داشت. اینها تمام بریده شد. در 28 مرداد زبان شد زبان سمبولیک که مثلا نیما یوشیج نمایندش بود. نیما یوشیج وقتی که صحبت از شب میکنه، شب قرق دارد بیمارستان، شب جنگل، شب و فلانی ها، شب نماینده اختناقه. تمام زبان نمادین شد، زبان سمبولیک شد. خب میدونید زبان سمبولیک هم چندان با طبقه متوسط حتی طرزخوان مردم مفهوم نیست. به همین دلیل شعر نیما هم برای شعر طبقه متوسط حتی مفهوم نبود. زبانی بود خاص روشنفکران چپ که اونها به اصطلاح همونها امثال طبری و اینها هم این رو تبلیغ کردن. نیما هم در حال در سایه حزب توده بود که بالید، یعنی به هر حال بی تأثیر نبود به خاطر همون زبان سیاسی سمبولیکش. ادبیات دیگه البته بود در زمینه مثلا داستان نویسی مثل صادق هدایت، مثل نوع دیگری که در داستان نویسی، ولی به هر حال اگر اختناق نمی بود ما میراث ادبی متنوع‌تر و شکوفاتر و با ارزشتری می داشتیم. مشکل ما این است که چون الان زمینه‌ای برای فکر روشنی که ریشش در ایران و منافع ملی ایرانی باشه به صورت یه ایدئولوژی مدون نشده و تدوین نشده که مورد قبول قرار بگیره، هنوز ما تغذیه میکنیم از گذشتگان ما. هنوز فکر میکنیم که مصدق با همه ضعف و قوتش یک نماد کامل بدون نقص بوده، چون چیز دیگری نبوده. متاسفانه ما احتیاج به بازنگری داریم، بازنگری در مورد گذشته خودمون که بر اساس اسناد باشه، نه تخیلات عاطفی شخص خود ما. در مورد مثلا مسئله کودتای 28 مرداد که دربارش تشکیک میشه یا تردید میشه، چون دستیابی ما به اسناد متقن نیست، هنوز برای ما این تردید واقعه که آیا واقعا این قیام ملی بوده یا این کودتا بوده، در حالی که بدون هیچ نوع تردیدی کودتا بوده که به کمک انگلیس و آمریکا صورت گرفته. متاسفانه نادانی شاه اگر نمی بود و او میتونست و میخواست که از حکومت ملی دکتر مصدق حمایت کنه و حکومت دکتر مصدق میبالید و چند سالی این نهال دموکراسی در ایران کم کم رشد میکرد و ما صاحب یک حکومتی میشدیم که در سایش اون وقت معنویاتی مثل ادبیات و فرهنگ هم میتونست که تغذیه باشه.
والا به طور کلی اگر ادبیات رو باید روشن کرد در حوزه داستان نویسی، به علت اینکه زبان فارسی زبان محدودی است، مثلا از شاید 100 میلیون نفر تجاوز نکنه. خب این زبان بایستی آثارش به این زبان ترجمه بشه و ترجمه خوب بشه که قابل فهم و درک برای جهانیان باشه. و همچنین شعر فارسی، شعر حالا ترجمه ناپذیره کما بیش، ولی آثار دیگه، آثار بیش از هر چیز در مقوله تحقیقات ادبی هست که موفق تر بودیم، برای اینکه اون حجاب هنری رو مانع نبوده. تحقیقات ادبی میتونسته به راحتی قابل نقل به زبان دیگری باشه، ولی حتی در داستان نویسی وقتی که ترجمه میشه، از نظر اصطلاحات، فضاسازی، از نظر ساخت و ساختار داستان، تا چه اندازه این اثر حفظ میشه به زبان دیگه. با این همه کما بیش الان آثار ادبیات داستانی ما برای علاقه‌مندان به نسبت کشورهای خاورمیانه شناخته تر شد. دلیل خلأ زبان ما زبان محدودی است، در حالی که اون آمریکای لاتین که شما بهش اشاره میکنید، به علت اینکه زبان اصلیش زبان اسپانیایی است و زبان اسپانیایی زبان غالب ممالک آمریکای لاتینه و اونها تونستن، مثلا یه آدمی مثل مارکز به راحتی آثارش ترجمه شده، با وجود که اثر هنریش اثر دشواری بوده. میدونی اون رئالیسم جادویی مارکز آسان نبوده، ولی چون در میلیون ها نسخه این رمان‌هاش چاپ و منتشر میشه و مردم اسپانی زبان میتونن بخونن، خب طبیعی است که اون جهانی میشه. ولی مثلا نویسندگان ما واقعا در یه محدوده خیلی بسته‌ای، نهایتش مثلا در ایران و تاجیکستان و افغانستان و اینا، که یا اگر هم ترجمه بشه، مثلا آثاری که ترجمه میشه در تیراژ خیلی محدودی برای دپارتمان‌های شرق شناسی و ایران شناسی مصرف. همین ادبیات به زبان فارسی برای فارسی زبان‌های خودمون هم تولید نمیشه. من نکته اینه. خب به دلیل اینکه آنچنان، ببینید الان روزگار ما زمانی بود که وقتی من دانشجو بودم، سازمان کتاب‌های جیبی در ایران سیر حکمت در اروپا رو در 5000 نسخه در نسخه جیبی منتشر میکرد، یا صحف‌شناسی ملک الشعراء بهار رو در 2500 نسخه، و به این چاپ‌های متعدد میرسید به قیمت 2 تومن. و بعد فضای فکری و فرهنگی هم جور بود، فراغت‌ها بیشتر بود، معاش‌ها راحت‌تر بود. راحت شما میتونستید برید سیر حکمت در اروپا رو بگیرید بخونید و کنجکاوی کنید، برای اینکه زندگی ها راحت تر بود، توجه ها به معنویات بیشتر بود. الان واقعا شب چو عقد نماز میبندم، چه خورد بامداد فرزندم، به قول سعدی شده. شما مردی که صاحب خونه نیست، صاحب معیشتی که بتونه جوابگوی زندگی روزمره‌اش داشته باشه، این واقعا بهش بگی که برو کتاب بخونه، اینا واقعا یه جوری طعنه است، مثل این که سر به سرش میذارید. وانگهی من خودم زمانی که در برنامه شهر آفتاب میفرستادم این دستیارامونم رو که برن گفتگو کنن با آدم‌های مختلف که چرا مردم، که تازه اون زمان که میگم که کتاب‌ها در 5000 نسخه منتشر میشد، کتاب‌های از سیر حکمت در اروپا، چرا مردم بیشتر کتاب نمیخونن؟ جواب‌هایی که بعضی از اینا میدادن خیلی قابل توجه بود. مثلا بعضی‌ها میگفتن که مثلا پدر من که حالا مثلا کتاب خونده، مثلا چی شده، حالا یه معلم شده، در حالی که عموی من رفته بقالی یا اون میلیونر. یعنی به این عزت و ارزشی که صاحبان فرهنگ و فرهیختگان جوابی که میگرفتن از مدیران جامعه، این خیلی در تشویق
رو آوردن افراد جامعه به فرهنگ مؤثر بود. الان این چنین نیست، یا حتی در زمان شاه اونجوری که باید نمی بود که مثلا هنرمند هر جا که رود قدر بیند و بر سطح نشیند. مثلا یه فردی مثل حسین علیزاده رو که توی موسیقی صاحب استعداد زیادیه، شما وقتی پای درد دلش بشینید که نشستید میگی که من در زمانی زندگی میکنم که باید سازم پشت گلدون بزنم. من نمیتونم حتی خودم رو به عنوان هنر ما رو اصلا به رسمیت نمیشناسم. معلوم نیست که وضع حاکمان زمانی ما با هنر موسیقی چیه. آیا به هر حال اینو به عنوان هنر قبول دارن یا این رو گناه میدونن؟ اینا همش به صورت مخفی. حالا در مورد ادبیات همینه، مثلا ادبیات و شعر و اینا الان جنبه ذوقی گرفته که دیگه به علت مضایقی که در جامعه حادث شده دیگه اینها خارج شده از موضوع.